بابام کلاس دوم بود که همه ی خانواده‌اش رو توی سیل از دست داد. برای این زنده بود که اون روز رفته بود یه مدرسه که 5 کیلومتر دورتر بود. توی یه خانواده دیگه بزرگ شد. از فامیلاش بودن. با اینکه اون خانواده هیچ ارزشی به درس نمیدادن، ولی بابام درسشو ول نکرد اصلا. دیپلمشو گرفت و بعد اومد شهر. وقتی هم اومد شهر مثل تو این ور اون ور کار میکرد. درسشو تموم کرد. بعدم مامانم رو دید و من به دنیا اومدم. وقتی 2 ماه هم بود بابام منو برد پیش فامیلاش تا نشونم بده. اونا هم اونجا قرار گذاشتن که من بشم نامزد پسر 2 ساله برادر ناتنی بابام. اینم کل داستانی. الانم دارم ازدواج میکنم. اون مرده رو که دیروز دیدیم یادته؟ آره. شاه میر داداش کوچیکشه. یعنی دانشگاه رو ول میکنی؟ نمیتونم بیام. خیلی سخت گیرن، خودت که دیدی. ولی تو باید ادامه بدی. مگه ندیدی چقدر نمرات پیشرفت کردن؟ اگه همینطوری ادامه بدی حتی از منم بهتر میشی. آره. آخه امکانش نیست جمال. اونا قبول نمیکنن. شاید از فردا دانشگاه نیام دیگه. واسه همین بهم شیرینی بده لطفا. شیرینی رتبه 1 شدن تو دیگه. نه یعنی چی؟ میخوای شیرینیمو بالا بکشی؟ آره؟ امروز نه، دفعه دیگه. برای چی امروز نه؟ هوری، نمیتونم شیرینی که در حدت باشه بهت بدم. نه هیچ هدیه. جمال، من یه شیرینی در حد خودت میخوام ازت. واسه همین پاشو بریم. هوری ببین چی میگم. هوری پاشو جمال، پاشو. هوری صبر کن ببین چی میگم. جمال، همین امروز بهم شیرینی میدی. آره یا نه؟ چون که شاید از فردا دیگه نبینمت اصلا. بری. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.